چطوری از سیاهچاله عکس گرفتن؟ چیزی که میبینید اولین تصویر از یک سیاهچاله است که در سال 2019 منتشر شد و این عکسیه که همین چند روز پیش از سیاهچاله مرکزی کهکشان خودمون یعنی راه شیری منتشر شد. شاید اونقدر مثل صدها تصویری که هر روز میبینیم جذاب نباشن، اما در نظر بگیرید که این سیاهچاله ها به دلیل ماهیتشون تقریباً نامرئی‌اند. کشش گرانشی سیاهچاله ها به قدری قویه که حتی نور نمیتونه از اونها فرار کنه و ما برای دیدن نیاز داریم تا نور از سوژه مد نظرمون به چشم ما بتابه تا بتونیم اونو ببینیم. پس دیدن یه سیاهچاله رو میشه به دیدن یه صفحه کاملا سیاه در تاریکی تشبیه کرد. وجود سیاهچاله ها رو میشه از اثرات گرانشی اونا فهمید. بعضی از سیاهچاله ها هم تابش‌های محدودی دارن، اما این به معنی امکان دیدن اونها نیست. چیزی که باعث میشه بتونیم از یه سیاهچاله تصویر ثبت کنیم مواد اطراف سیاهچاله است. به خاطر چرخش و حرکت این مواد گرم میشن و از خودشون تابش‌هایی رو ساطع میکنن. درست مثل وقتی که یک میله فلزی رو روی آتیش بگیریم و میله بعد از گرم شدن سرخ بشه و از خودش نور ساطع کنه. این نور جایی بیرون از افق رویداد سیاهچاله تولید شده، پس میتونه از سیاهچاله دور بشه. برای گرفتن عکس از نزدیکترین سیاهچاله ها ما باید تلسکوپی داشته باشیم که بتونه از روی زمین یک کیک یزدی رو روی سطح ماه ببینه. هیچ تلسکوپ واحدی روی زمین وجود نداره که همچین قدرتی داشته باشه و باید تلسکوپی به ابعاد زمین بسازیم که خب نشدنیه. بنابراین دانشمندا و مهندسای شبکه جهانی از 8 تلسکوپ رادیویی رو در سراسر زمین ایجاد کردن که به تلسکوپ‌های افق رویداد معروف شد. حالا بریم سراغ رصد. اول از همه غبار و گاز زیادی بین ما و مرکز کهکشان ما وجود داره. بنابراین ما از فاصله 25,000 سال نوری نمیتونیم سیاهچاله رو با نور مرئی ببینیم، همون طیفی که چشم ما به اون حساسه. در عوض باید با امواج رادیویی سیاهچاله رو رصد کنیم. همه این تلسکوپ ها به طور همزمان مرکز کهکشان رو رصد میکنن و باید سیگنالی که هر تلسکوپ دریافت میکنه در مکان خودش با زمان دقیق ثبت کنن. با چرخش زمین تکه‌های بیشتری از سیاهچاله رو تلسکوپ ها میتونن ثبت کنن و با ترکیب تمام داده ها میتونن تصویر خوبی از هدف رو ارائه کنن. این روش تصویربرداری شبیه پیانویی که کلیدای اون کامل نیست و میخوایم با اون آهنگی را اجرا کنیم. مغز ما میتونه شکاف‌ها رو برای تشخیص آهنگ پر کنه. اما دانشمندا با چالش مهم دیگه‌ای مواجه شدن. موادی که در اطراف سیاهچاله میچرخه به قدری سریع حرکت میکنه که ظاهر سیاهچاله رو میتونه دقیقه به دقیقه تغییر بده. یعنی سوژه عکاسی خیلی سریعتر از اون زمانی که برای ثبتش نیازه تغییر میکنه. برای حل این چالش اونها الگوریتم‌های تصویربرداری محاسباتی رو ساختن که به ما امکان میده تصاویری از سیاهچاله رو با داده‌های ناقص ثبت کنیم. این الگوریتم‌ها میتونن اطلاعات گم شده رو به روش‌های مختلف و به طور هوشمندانه پر کنن. تیم EHT یا همون افق رویداد هزاران تصویر رو با روش‌های مختلف تولید کردند. هر یک از این تصاویر کمی متفاوتن اما عین هم نیستن و با داده‌های EHT سازگارن. اونها فهمیدن که میتونن تصاویر بازیابی شده رو بر اساس ویژگی‌های بصری مشابه در 4 دسته‌بندی کنن. اونها با استفاده از الگوریتم‌های پیشرفته و ابر کامپیوتر عکس‌ها رو ترکیب کردن و تصویر نهایی سیاهچاله به دست اومد. اونها کاری غیر ممکن رو ممکن کردن. ما تصویر چیزی رو دیدیم که از فاصله دور روی زندگی ما تأثیر داشته. ما همه به دور این سیاهچاله گردش میکنیم. جالب نیست؟